امشب در 24 ترامپ میگه رئیس جمهوری چین برای کمک در بازگشایی تنگه هرمز اعلام آمادگی کرده. Such respect for China, the job you've done. You're a great leader. I say it to everybody. You're a great leader. رئیس جمهوری آمریکا میگه پکن تاکید کرده تجهیزات نظامی به ایران نمیده. رسانه‌ها میگن ترامپ بعد از پایان سفر درباره تهران تصمیم میگیره. From a military perspective, we're focused on achieving military objectives, which is exactly what our men and women have done and they've done. تاکید فرمانده سنتکام بر کاهش چشمگیر تهدیدات نظامی جمهوری اسلامی. براد کوپر در سنای آمریکا گفت ایران دیگه توان تهدید گسترده نداره. شکایت هماهنگ 6 کشور حوزه خلیج فارس از ایران. اونها به سازمان ملل گفتند جمهوری اسلامی مسئول تمام خسارت هاست و باید غرامت پرداخت کنه. و تعیین جایزه $200,000 FBI برای مأموری که به ایران پناهنده شده. مونیکا ویت متهم به افشای اطلاعات به جمهوری اسلامی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا بعد از دیدار با شی جین پینگ در پکن به فاکس نیوز گفته رئیس جمهوری چین پیشنهاد داده برای کمک به بازگشایی تنگه هرمز کمک کنه. به گفته دونالد ترامپ، شی جین پینگ در این حال به او گفته که چین تجهیزات نظامی در اختیار ایران قرار نخواهد داد. در همین حال به گفته وزیر خارجه آمریکا، واشنگتن برای حل مسئله ایران هیچ درخواستی از چین نداشته. مارکو روبیو گفته ترامپ پیام روشنی به طرف متقابل منتقل کرده مبنی بر اینکه اگر جمهوری اسلامی تصور کنه میتونه با استفاده از فضای سیاسی داخلی آمریکا واشنگتن رو به پذیرش توافق نامطلوب وادار کنه، سخت‌تر اشتباهه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، مشخصه که موضوع ایران، موضوع جنگ، موضوع تنگه هرمز از مباحث اصلی یا یکی از مباحث اصلی در دیدار رؤسای جمهور آمریکا و چین بوده. یکی از مباحث اساسی بوده بر اساس حالا اون گفته‌هایی که خود آقای ترامپ انجام داد در مراسم شام و آقای شی جین پینگ. معلوم بود که این دیدارها و این نشست 2 روزه بسیار فراتر از حالا بحث ایران و تنگه هرمز دو کشور خیلی روی ریشه‌های همکاری‌ها با هم تاکید داشتن، روی اقتصاد و اینکه در کجاها میتونن با هم همکاری‌ها رو توسعه بدن، اینکه اگر با هم همکاری کردن چه بردهایی داشتن، اگر همکاری نکنن چه اتفاقاتی میفته. این نشون میده که یک مقدار این سفر کلیت بهبود رابطه آمریکا و چین رو مد نظر داشته، به ویژه بعد از اون تیر و تار شدن ها در دوران بایدن و سفر نانسی پلوسی به تایوان. الان اینجایی ایستادیم که آقای ترامپ یا آقای شی دارن سعی میکنن که به یک ثبات حالا شاید سرد به گفته برخی از رسانه ها برسن، اونقدرم با هم صمیمی نباشن، ولی دنبال بحران نیستن. حالا ولی بحران وجود داره. بحران تنگه هرمز دنبال این 2 کشور هست. هر 2 کشور هم نفع میبرن از اینکه اگر تنگه هرمز باز بشه. آقای ترامپ یک گفتگوی با شان هنیتی انجام داده، بخش‌هاش منتشر شده، بقیه‌اش قراره که ساعت 9 شب به وقت ما در واشنگتن منتشر بشه. صحبت مهمی که میکنه اینه که میگه آقای شی گفته که ما به شما در رابطه با ایران کمک میکنیم، هر چیزی که ترامپ نیاز داره رو بهش میدیم. و بعد آقای ترامپ میگه که گفته به تجهیزات و تسلیحات نظامی به جمهوری اسلامی نخواهیم داد، که آقای ترامپ میگه این بسیار حرف بزرگی هست و 2 طرف معتقدن که تنگه هرمز نباید نظامی سازی بشه، یعنی جمهوری اسلامی بیاد به عنوان یک سلاح ازش استفاده بکنه. عوارض حق نداره جمهوری اسلامی بگیره و بعد اونجا یک آبراه باز و بین‌المللی باشه. بریم بخشی از صحبت آقای ترامپ رو بشنویم. این پیوند تجاری و احترام متقابل که 250 سال قدمت دارد، پایه و اساس آینده ای است که به سود هر 2 کشور ما خواهد بود. مردم آمریکا و چین اشتراکات زیادی با یکدیگر دارند. ما برای سخت‌کوشی ارزش قائلیم. برای شجاعت و موفقیت ارزش قائلیم. ما خانواده‌هایمان را دوست داریم و کشورهایمان را نیز دوست داریم. با هم این فرصت را داریم که بر پایه این ارزش‌ها آینده‌ای با رفاه بیشتر، همکاری بیشتر، خوشبختی بیشتر و صلح برای فرزندانمان بسازیم. این منطقه و جهان با اتحاد و همراهی ما 2 کشور می‌تواند جای ویژه‌ای باشد.
فردا در بیانیه‌ای که دولت چین صادر کرده در رابطه با دیداری که با آقای ترامپ داشتند هیچ گونه اشاره‌ای به بحث جمهوری اسلامی و تنگ هرمز نشده. بحث‌ها مربوط به این که چین و آمریکا معتقدند تنگ هرمز باید باز باشه، یک آبراه بین‌المللی باشه، و بعد نکته دیگه راجع به هسته‌ای این که دو کشور معتقدند جمهوری اسلامی نباید سلاح هسته‌ای داشته باشه. اینها در بیانیه طرف آمریکایی هست و در بیانیه طرف چینی نیست. اما یک نکته دیگه راجع به تایوان، اینجا در رسانه‌ها زیاد این تحلیل رو ما میشنیدیم که ممکنه که بحث تایوان و جمهوری اسلامی به هم پیوند خورده باشه، آقای ترامپ بیاد یک مقدار آسان بگیره در رابطه با حمایت‌ها از تایوان، فروش تجهیزات و تسلیحات نظامی به تایوان. آقای روبیو آمد گفت که اینطور نیست. این رو در یک گفتگو هم با شان هنیتی انجام داد و بعدتر آمد گفت که در دیدار 2 ساعته اصلا بحث فروش تسلیحات به تایوان عنوان نشده. و نکته از همه اینها مهمتر نکته اینه که آقای شی خیلی تند و تیز راجع به تایوان صحبت کرد و گفت بحث تایوان برای چین بسیار کلیدی است و سر بحث تایوان دو تا کشور اگر ایالات متحده سر تایوان راه نیاد با چین، دو کشور میتونن به خصومت بکشه کارشون، حتی به درگیری که درگیری‌های نظامی مد نظرش بود. حالا این برداشت الان اینجا داره در رسانه‌ها، در تلویزیون‌های آمریکایی میچرخه که شاید اینها سر تایوان نتونستن اون چیزی که میخوان رو از ترامپ بگیرند، به همین خاطر چنین اظهار نظر تندی رو آقای شی داره انجام میده. و بعد اینکه این چه تأثیری در رابطه با اون همکاری‌ها در تنگ هرمز گذاشته، اینها الان سوالاتی است که اینجا مطرحه و به هر حال چین از بحث تنگ هرمز بسیار نفع میبره. در 3-4 روز گذشته چندین تانکر میدونیم از اونجا رد شدن. در گزارش آمده که سیگنالی که اینها ارسال میکردن صرفا این بوده که ما چینی هستیم و مالک ما چینی است، یعنی نه مقصد میدادن نه موقعیت جغرافیایی، یعنی با همین یک جمله که ما متعلق به کشور چین هستیم از تنگ هرمز عبور کردن. اتفاقات دیگر هم افتاده، 2 تا تانکر ژاپنی رد شدن از تنگ هرمز. خود نخست وزیر ژاپن به مقام‌های جمهوری اسلامی تلفن کرده، روشن نیست که با کی صحبت کرده. و از طرف دیگه جمهوری اسلامی هم در تنگ هرمز دست به اقدامات پرتنش زده. یک کشتی با پرچم هند اونجا غرق شده و یک کشتی هم در شمال فجیره رو برداشتن بردن سمت سواحل ایران، یعنی عده‌ای سوار اون تانکر شدن و بردنش به سمت آبهای ایران و سواحل ایران. این اقدامات هم هست. به نظر میرسه که بعد از سفر آقای ترامپ اگر که بخواد پروژه آزادی رو از سر بگیره، حواشی و تنش‌های نظامی در آبهای جنوبی بسیار بیشتر بشه، باید ببینیم شنبه و یکشنبه در اسرائیل حالت آماده باشه کامل هست برای نیروهای نظامی. اینجا اونجا بحث میشه که ممکن آقای ترامپ وقتی که برگشت بخواد دست به اقدامات تند و تیزی در قبال جمهوری اسلامی بزنه. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری به ما پیوسته. آقای شهید ثالث، حرفایی که تا این لحظه میزنن خیلی کلی و دیپلماتیک است. آیا سیگنالی از پکن دیدید که نشون بده وضعیت بعد از این دیدار چه خواهد بود؟ آیا به سمت مذاکره دیگر، میانجیگری چین یا رویارویی نظامی پیش خواهیم رفت؟ من فکر نمی کنم که تأثیر عمده‌ای حقیقتا این ملاقات و این سفر آقای ترامپ به چین در وضعیت تنگ هرمز داشته باشه. توجه داشته باشین اتفاقا با همین آقای شان هنیتی مصاحبه کردن، بخشش الان تو توییتر پخش شده. آقای ترامپ میگه که به ما گفتن که حالا یعنی شی به آقای ترامپ گفته که میدونی که ما از ایران نفت میخریم، حجم زیادی هم میخریم و میخوایم همین روند رو ادامه بدیم. خب در نتیجه تکلیف الان روشنه، به سیاست چین مشخصه، میخواد این نفت رو بخره و الان به نظر من یک معضلی که ایجاد خواهد شد اینطوری خواهد بود. امروز شنیدید که حدود 30 تا کشتی از تنگه هرمز رد شدن. حالا از این 30 تا میگن 10 تاش نفتکش هستش. خب از این نفتکش ها ممکنه که تعداد زیادش، یعنی ممکنه که قطعا به چین میره و کشتی‌های چینی باشه. حالا اینا از تنگه هرمز خارج میشن، وارد دریای عمان میشن. آیا واقعا امریکا که محاصره دریایی کرده جمهوری اسلامی رو اجازه میده این کشتی ها که متعلق به چین هستن یا مقصدشون چین هست خارج بشن؟ اگر اجازه نده این یه مقدار تنش ایجاد میکنه و با کل هدفی که آقای ترامپ تو این سفر داشته به نظر من در تناقضه.
و اگر اجازه بده که این کشتی ها عبور کنن از اونجا که محاصره عملاً بی‌معنا میشه و جمهوری اسلامی شروع میکنه به فروش نفتش و درآمد هم از اونجا خواهد داشت. به نظر من یک وضعیتی الان ایجاد شده که شاید این سفر یه مقدار بغرنج‌تر کرده مثلا محاصره دریایی امریکا رو، با توجه به سیاستی که الان هم شیعه اعلام کرده که ما به خرید نفت ادامه خواهیم داد، هم جمهوری اسلامی که امروز نشون داده که اجازه میده این کشتی‌ها از تنگه هرمز عبور کنن. چه چیزی به نظرتون در این سفر نشون از این داره که ممکنه احتمالاً آقای ترامپ در برگشت دست به یک اقدام نظامی بزنه؟ والا گزارش هایی که هستش که اکسیوس که گزارش داده که ممکنه که یه همچین حالتی بشه. ببینید من اینجوری تصویر کلی رو براتون نشون بدم. آقای ترامپ در مقابل 3 گزینه قرار گرفته که هر 3 گزینه به نظر من گزینه های بدی هستن. یکی اینکه این وضعیت رو ادامه بده، همین وضعیت رو به امید اینکه محاصره دریایی جمهوری اسلامی رو فلج بکنه. ولی خب از طرف دیگه توجه داشته باشین که فقط ایران نیستش که زیر فشار میره، جمهوری اسلامی نیست، امریکا هم زیر فشار میره. الان قیمت نفت امریکا WTI حدود 60% اضافه شده، قیمت بنزین 50% اضافه شده. بر اثر این تحولات الان تورم در امریکا به بیش از 3.8% رسیده که بالاترین در 3 سال اخیر است. در نتیجه آیا واقعا این ادامه محاصره و ادامه وضعیت فعلی جمهوری اسلامی رو به زانو در میاره؟ یه راه حل دیگه این هستش که بشینن با ایران مصالحه بکنن و توجه داشته باشین جمهوری اسلامی خودش رو برنده میدونه، درست یا غلط، ولی اینها میبینن که تأثیراتی که تو اقتصاد امریکا گذاشتن، تو قیمت نفت دنیا گذاشتن و هرچند که صرف نظر از اینکه کی در کاخ سفید هست، به نظر من هیچ رئیس جمهوری در امریکا قبول نخواهد کرد که کنترل قیمت نفت و انرژی و معالاً اقتصاد امریکا در دست جمهوری اسلامی قرار بگیره. این هم به نظر من خیلی غیر عملی خواهد بود. آیا واقعا آقای ترامپ میشینه پای مذاکره و به شرایط جمهوری اسلامی که سفت و سخت خودشون رو برنده میدونن به دلایلی که گفتم و باهاشون مذاکره میکنن و به نتیجه میرسن و توافق امضا میکنن؟ این هم دومین راه حلی هستش که جلو پایشون هستش. سومی هم اینه که همونجور که شما گفتین وارد یک درگیری نظامی بشن که به نظر من اون درگیری نظامی هم باید ببینیم نهایتا چیه. میخوان تنگه هرمز رو باز کنن. چرا میخوان باز کنن؟ میخوان قیمت نفت رو بیارن پایین. اگر وارد این درگیری بشن و این درگیری کارش بکشه مثلا جمهوری اسلامی بزنه تأسیسات آرامکو رو از بین ببره یا صدمات جدی بهش بزنه، فجایره رو همینجور، خب این خودش باعث میشه قیمت نفت اصلا ممکنه 2 برابر هم بشه. در نتیجه نقض قرض میشه برای باز کردن تنگه هرمز که هدف پایین آوردن قیمت نفت هستش. در نتیجه ممکنه به عکس خودش تبدیل بشه. میگم 3 گزینه خیلی بد در مقابل آقای ترامپ الان قرار داره. شاید کم هزینه ترینش این باشه، این در ارتباط با اون بحثی که شما قبلا هم کردین، که چین هم اینجا پادرمیونی بکنه، چون توجه داشته باشیم که چین 350 میلیارد دلار مبادله تجاری با کشورهای منطقه داره. فقط مسئله جمهوری اسلامی و نفت خریدن از جمهوری اسلامی نیست و الان تمام اون روابط قطع شده. یعنی چین 350 میلیارد دلار هم شوخی بردار نیست، تقریبا نصف معامله که با با آمریکا داره چین. در نتیجه چین خودش هم دلش میخواد که اینجا باز بشه. شاید بعد از این سفر یه مقدار فشار رو بیشتر بکنه که جمهوری اسلامی دست از این کار برداره، اما با توجه به اینکه جمهوری اسلامی ممکنه بگه آقا من به کشتی‌های شما اجازه میدم عبور بکنن، شاید یه مقدار به اصطلاح نرمتر بکنه موضع چین رو، هرچند که باز موضوع 350 میلیارد دلار مبادله تجاری با منطقه هنوز برای چین هم مهم هست. ممنونم از شما. شهیر شهیدسالس، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از کالگری.
فرمانده سنتکام ساعتی پیش در سنای آمریکا گفت تهدید جمهوری اسلامی در منطقه به صورت قابل توجهی تضعیف شده. به گفته براد کوپر، جمهوری اسلامی دیگه قادر نیست شرکای منطقه‌ای یا منافع آمریکا رو مثل گذشته تهدید کنه. کوپر تاکید کرده زیرساخت صنعتی و نظامی جمهوری اسلامی در حوزه تولید موشک، نیروی دریایی و پهپادها تا حدود 90% آسیب دیده. کوپر گفته در حالی که حماس، حزب الله و حوثی‌ها از پشتیبانی و تامین تسلیحاتی جمهوری اسلامی محروم شدن، آمریکا و متحدانش تسلیحات لازم رو برای دفاع از خودشون در منطقه دارن. من همه مهمات لازم رو دارم، هم برای دفاع از نیروهای خودمون و همچنین شرکای ما مهمات کافی رو دارن برای دفاع از خودشون. آیا برآوردی دارید که چقدر طول میکشه که ما دوباره زرادخانه‌مون رو تجدید کنیم؟ این رو ما هر روز به صورت روزانه دنبال میکنیم و بهش رسیدگی میکنیم. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، خیلی تصویر خوشبینانه‌ای در مورد وضعیت آمریکا با ایران داره ارائه میده که 90% توان جمهوری اسلامی تضعیف شده. چقدر واقعا اینها با آنچه که روی زمین داریم میبینیم هماهنگه؟ واقعا مهم صحبت‌هایی هست که این فرد میکنه. فرداد گزارش‌های روی زمین که خب گزارش‌های متناقضی هست، اما فردی که امروز اینجا در کنگره آمریکا حاضر شد در جلسه‌ای که رسما شهادت میداد و اطلاعات رو باید ثابت میکرد، خیلی قاطع گفتش که این توان نظامی عقب رفته. گفت اگرچه در تنگه هرمز همونطوری که همه ما و شما میبینیم جمهوری اسلامی هنوز تهدید محسوب میشه، منتها گفت ما دولت آمریکا، یعنی شخص آقای کوپر به نمایندگی از سنتکام، گفت کاری کردیم در 2 عملیات گذشته که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان مثل قبل نمیتونه تهدید بکنه، نه ما رو نه متحدانمون رو در منطقه. تاکید کرد، گفتش که کاری که با تأسیسات جمهوری اسلامی کردیم، چه در زمین چه در هوا و چه در دریا، این هست که یک نسل حداقل طول میکشه اگر جمهوری اسلامی بخواهد اونها رو بازسازی کند، که باز هم به گفته آقای کوپر فرمانده سنتکام ممکن نیست. گفت شفاف براتون بگم به طور کلی 85% کلی توان نظامی جمهوری اسلامی از بین رفته. گفت دقیق تر اگر بگم مثلا در خصوص توان هوایی جمهوری اسلامی، گفت ما در طول این مدت طبق حملاتی که انجام دادیم، من میتونم بگم عملا جمهوری اسلامی از نظر هوایی بی عمل شده، بی اثر شده. گفت قبل از حملات ما اینها روزی 30 تا 100 تا پرواز نظامی انجام میدادن. الان گفت الان من میدونم و آگاهم که این تعداد صفر هست و هیچ پرواز نظامی انجام نمیشه در داخل ایران. تاکید کرد در خصوص مسئله دریایی، گفت ما حداقل 161 شناور رو از بین بردیم متعلق به جمهوری اسلامی در 16 کلاس مختلف. این بخشی از عملیات هست و گفت ما مشخصا طبق آمار میدونیم که 90% تأسیسات مینگذاری جمهوری اسلامی که بنا به اطلاعات ما حداقل 8000 مین رو شامل میشده کاملا از بین رفته. و گزارش‌هایی به تفصیل، خیلی جلسه کم تنشی بود در خصوص جلسه‌ای که آقای خود پیت هگست اینجا بود، اما در کنار این فرداد من این همزمان 2 تا مصاحبه هم کردم اینجا در کنگره آمریکا با 2 نفر از سناتورهای جمهوری خواه. سوال من در خصوص اعدام‌ها در داخل ایران بود. ازشون پرسیدم، گزارش اعدام‌ها رو براشون تشریح کردم و گفتم واکنش شما در کنار مسئله جنگ چه هست در خصوص اقداماتی که جمهوری اسلامی در داخل داره انجام میده. پاسخش رو ببینیم. ما می‌خوایم هر کاری که میتونیم برای افزایش فشار بر ایران انجام بدیم و به همین دلیله که در تلاش برای اجرای محاصره دریایی هستیم. باید ببینیم چه تحولات دیگه‌ای رخ میده. پیش بینی می‌کنم وقتی رئیس جمهور از چین برگرده بیشتر مشخص بشه که او چگونه می‌خواد با این موضوع برخورد کنه. این یک رژیم وحشتناکه، مردم خودش رو سرکوب می‌کنه و می‌کشه. به همین دلیل ناتو و دیگر کشورها باید در این تلاش به ما بپیوندند. ما باید اطمینان حاصل کنیم که ایران نتونه سلاح هسته‌ای بسازه. باید توان موشک‌های بالستیک و پهپادهای انتحاری اونها رو از بین ببریم و هر کاری که می‌تونیم انجام بدیم تا متحدان ما هم همراه بشن و شرایطی ایجاد بشه که مردم بتونن آزاد باشن و حکومتی رو انتخاب کنن که برای اونها کار کنه، نه حکومتی که اونها رو سرکوب میکنه. خب این موضوع وحشتناک است و به همین دلیل من از کاری که پرزیدنت ترامپ انجام می‌دهد حمایت می‌کنم. او تلاش می‌کند به جنگ 47 ساله‌ای که این رژیم‌ها از طریق فعالیت‌های تروریستی خود علیه ایالات متحده و جهان آزاد به راه انداخته‌اند پایان دهد. بنابراین خوشحالم که پرزیدنت ترامپ از موضع قدرت با این مسئله برخورد می‌کند، چون این تنها چیزی است که رژیم به آن احترام می‌گذارد، یعنی قدرت آمریکا. البته هنوز کارهای بیشتری باقی مانده تا این ماجرا به پایان برسد.
فردا این جلسه همین لحظه هم در جریان هست، یعنی از صبح زود آغاز شده. در ابتدا یک جلسه محرمانه بود، جلسه‌ای که فرمانده سنتکام اینجا در کنگره آمریکا داره و حالا تبدیل شده به یک جلسه عمومی. یک نکته جالبی که آقای کوپر در این جلسه گفت، من نشیده بودم از بقیه مقامات پنتاگون، این هست که ما گزارش‌هایی داریم که در داخل حکومت ایران سربازهای جمهوری اسلامی فرار می‌کنن، حاضر نیستن فرمانبرداری بکنن از ارتش این کشور، از سپاه این کشور. گزارشی داریم که اینها مشکلات بسیار جدی در ساختار نظامی خودشون دارن و این نکته اولین بار بود که مطرح شد. در کنار اون سناتورها حتی در خصوص حملات به مدرسه هم از این آقای کوپر پرسیدن، گفت هنوز در دست تحقیق هست، اما گفت ما اولویتمون حفظ جان تک تک افرادی بوده که ممکنه در معرض این حملات آسیب ببینن و گفت اگر باور نمی‌کنید بیاید در تمپا، بیاید فرماندهی سنتکام اونجا ببینید که ما چطور این حملات رو انتخاب می‌کنیم و بسیار تاکید کرد در ابعاد انسانی این حملات که بسیار به گفته آقای کوپر تا بخش بسیار زیادی مطمئن بوده. با این حال سوالات بسیار متکثر بود، متنوع بود، از تمامی ابعاد این جنگ ازشون پرسیده شدن. مثلا در خصوص گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی آقای کوپر گفت همین لحظه که من اینجا نشستم من میتونم به شما به یقین بگم که حتی یک بشنگ رو جمهوری اسلامی نمیتونه به گروه‌های نیابتی خودش در منطقه ارسال بکنه. گفت اصلا یکی از اهداف ما قبل از شروع این جنگ این بود که در واقع دست جمهوری اسلامی رو خارج از مرزهای خودش قطع بکنیم. به این جهت که تاکید کرد آقای کوپر قبل از شروع این حملات در 30 روز بیش از 350 حمله توسط گروه‌های مورد نیابتی جمهوری اسلامی صورت گرفته به مواضع آمریکا در منطقه. ممنونم از تو مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. بحرین، کویت، عربستان سعودی، امارات، قطر و اردن در نامه‌ای فوری به سازمان ملل جمهوری اسلامی را مسئول خسارت‌های وارد شده به کشورهای منطقه دونستند و خواهان پرداخت غرامت شدند. در این شکایت آمده جمهوری اسلامی مناطق غیر نظامی مثل منطقه نفتی فجیره و یک کشتی وابسته به شرکت نفتی ابوظبی رو موقع عبور از تنگه هرمز هدف قرار داده. همزمان فاینانشال تایمز نوشته عربستان ایده یک پیمان عدم تجاوز بین کشورهای منطقه و جمهوری اسلامی رو مطرح کرده. طرحی که هدفش کم کردن تنش‌ها در خاورمیانه عنوان شده. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، تقریبا هفته نیستش که کشورهای حاشیه خلیج فارس از طریق کانال‌های دیپلماتیک از طریق سازمان ملل تلاش نکنن که توجه بیشتری به حملات جمهوری اسلامی به کشورهاشون جلب بکنن و طبیعتاً خواستار غرامت هم هستن. همینطور فرداد، فشارهای دیپلماتیک علیه جمهوری اسلامی در سازمان ملل در حال افزایش، چه از سوی کشورهای عربی و کشورهای حاشیه خلیج فارس و چه هم از سوی ایالات متحده آمریکا و حتی کشورهای اروپایی که تلاش میکنن که حداقل شورای امنیت سازمان ملل رو قانع بکنن که یک اقدام عملی رو در خصوص تنگه هرمز انجام بده و همین فشارها هر روز داره بیشتر و بیشتر میشه، اون هم در شرایطی که بحران تنگه هرمز به یکی از مهمترین پرونده‌های امنیتی و اقتصادی جهان تبدیل شده. نیست کشوری در شورای امنیت و کلاً در سازمان ملل که نگران وضعیت اقتصادی در کشور خودش نباشه، وضعیت اقتصادی که به خاطر وضعیت در تنگه هرمز به وجود اومده. اشاره کردی به نامه‌ای که از سوی بحرین، امارات متحده عربی، عربستان سعودی، کویت، قطر و اردن به دبیرکل سازمان ملل و همچنین شورای امنیت سازمان ملل ارسال شده. در این نامه مهمترین موضوعی که بهش پرداخته شده اینه که ادعاهای تهران درباره اداره یا وضع قواعد حقوقی جدید برای اداره تنگه هرمز رو محکوم کردن و در این نامه تاکید شده که تنگه هرمز یک آبراه بین‌المللی حیاتی هستش برای تجارت، انرژی و کشتیرانی جهانی و هیچ کشوری حتی با وجود موقعیت جغرافیاییش نمیتونه و حق نداره به صورت یک جانبه براش قانونگذاری بکنه یا مدیریت اعمال بکنه و این موضوع به شدت برای کشورهای حاشیه خلیج فارس حائز اهمیت هست و اونا رو عصبانی کرده و میدونیم که این موضع‌گیری زمانی انجام میشه که در هفته‌های گذشته مقام‌های جمهوری اسلامی بارها از ایجاد نظم جدید در تنگه هرمز سخن گفتن و گزارش‌هایی هم منتشر شده درباره تشکیل نهادی تازه با عنوان اداره تنگه خلیج فارس
فارس که همین موضوع کشورهای عربی و خلیج فارس رو به شدت عصبانی کرده. در همین حال حمایت بین‌المللی از پیشنویس قطعنامه آمریکا و کشورهای عرب خلیج فارس درباره آزادی کشتیرانی در تنگه هرمز هم رو به افزایش هست. این پیشنویس قطعنامه نهایی شده. کشورها منتظر زمان برنامه‌ریزی برای رأی‌گیری هستند. منابع دیپلماتیک به ما میگن که تا فعلا 115 کشور فرداد از این پیشنویس قطعنامه آمریکا و بحرین حمایت کردن، اونو اسپانسر کردن و میگن که این قطعنامه باید به تصویب برسه. از جمله کشورهایی که ما قبلا ندیدیم که بیان از چنین قطعنامه‌های حمایت بکنن مثل هند، ژاپن و حتی کشورهایی که مخالف این جنگ بودن اومدن از این پیشنویس قطعنامه آمریکا و بحرین حمایت کردن و میگن به تصویب برسه، گرچه ما هنوز مطمئن نیستیم چون روسیه و چین نگرانی‌هایی رو در مورد این پیشنویس عنوان کردن. به هر حال هنوز مشخص نیست که به تصویب برسه یا نه، ولی همین که 115 کشور عضو سازمان ملل، تقریبا 2/3 کشورهای عضو سازمان ملل از این قطعنامه حمایت کردن، نشون میده که هر لحظه این فشارهای دیپلماتیک در حال افزایشه. در کنار این فشارها تلاش‌هایی هم برای جلوگیری از یک رویارویی طولانی مدت در جریان. به روزنامه فاینانشال تایمز اشاره کرده که عربستان سعودی ایده یک پیمان عدم تجاوز میان کشورهای منطقه و جمهوری اسلامی رو مطرح کرده، طرحی که به گفته دیپلمات‌های غربی با الهام از فرایند هلسینکی در دوران جنگ سرد در واقع طراحی شده و گفته میشه که کشورهای عرب خلیج فارس نگرانند که پس از پایان جنگ و کاهش حضور نظامی آمریکا با ایرانی روبرو بشن که تضعیف شده اما ممکنه که رادیکالتر و غیر قابل پیش بینی تر باشه و به همین دلیل هست که این کشورها میخوان خودشون رو محافظت بکنن. فرداد. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک. محمد قائدی مدرس روابط بین الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از همین شهر با ما. آقای قائدی، مشخصه که کشورهای به خصوص شورای همکاری خلیج فارس، حالا اردن هم در کنار اونها، بسیار شاکی هستن از اقداماتی که جمهوری اسلامی در جریان جنگ کرد، ولی در عین حال مشخص هم نیست که استراتژی اونها برای مقابله چه هست. آیا اونطوری که اماراتی ها میخوان یک واکنش تندتر، احتمالاً سرنگونی جمهوری اسلامی است؟ آیا اونطور که سعودی ها میخوان یک پیمان منطقه‌ای است برای عدم تجاوز؟ فکر میکنید برآیند همه اینها در آخر به کجا خواهد رفت؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. من فکر میکنم این وضعیت یک وضعیت شکاف در شورای همکاری خلیج فارس به شکل جدی این شکاف نمایان شده. قبلا ما در عرصه‌های رقابت بین عربستان و سعودی و امارات رو در جاهایی مثل یمن یا سودان دیده بودیم، در جاهایی مثل حتی انتقال در واقع شرکت‌های فناوری از پایتخت امارات به عربستان و سعودی و فشاری که عربستان آورد. الان این عیان‌تر شده. دو تا الگوی مختلف رو ما در شورای همکاری خلیج فارس داریم می‌بینیم. امارات یک مقدار متمایل شده به سمت چین. حضور امارات در بریکس نشون میده که حتی داره تلاش میکنه که از کمک چینی‌ها استفاده بیشتری در بریکس بکنه، در حالی که عربستان سعودی مثلا علیرغم اینکه به بریکس دعوت شده اما عضویت بریکس رو هنوز نهایی نکرده، چون میخواد اون توازن بین آمریکا و چین رو برقرار کنه و الان در روابطش با ایران هم میخواد یک توازنی رو برقرار کنه و ما این رو میبینیم در موضوعاتی مثل واکنش به در واقع حملات ایران به خاک این کشورهای عربی. واکنش امارات و عربستان متفاوت بود، در رتوریک‌های بعد از حملات همین واکنش‌ها متفاوت بوده. الان عربستان به نظر میرسه که سردمدار اون مسیریه که داره میره به سمت اینکه با ایران روابط در واقع مشابه امضاهای عدم تجاوز متقابل، مشابه اون چیزی که در هلسینکی ما قبلا داشتیم و ایران هم قبلا یک پرونده مشابهی رو پیشنهاد کرده بود به عنوان هوب یا امید در خلیج فارس. مشابه این رو بره به سمت اینکه با ایران توافقات دو جانبه یا چند جانبه داشته باشه. من فکر می‌کنم مسیر امارات و عربستان متفاوت هست. امارات بیشتر مسیر تقابل رو انتخاب کرده و عربستان مسیر کار کردن با جمهوری اسلامی رو. چرا اینطور هست به نظرتون؟ چون عربستان حتی قبل از امارات روابط سرتری با
تهران داشت. حالا چینی‌ها زمانی میانجیگری کردن، ولی اگر خب جمهوری اسلامی واقعا همینطوری بر تنگه هرمز احاطه داشته باشه، به خصوص در صورت رسیدن به یک توافق با آمریکا، خب هژمونی منطقه تا اندازه ممکنه به نفع جمهوری اسلامی تغییر بکنه. چرا به نظرتون سعودی‌ها حاضرن چنین شرایطی رو بپذیرن در شرایطی که اماراتی‌ها که کشور کوچکتر با امکانات محدودتری هستن حاضرن این هزینه رویارویی رو بپردازن؟ من فکر میکنم که چند تا فاکتور موثره. یه فاکتور روابطی که اماراتی‌ها با اسرائیل دارن. قبل از پیمان ابراهیم اماراتی‌ها روابط نزدیکتری اساساً با اسرائیل داشتن و بعد از پیمان ابراهیم هم اماراتی‌ها از مثلا 200-300 میلیون دلار در سال مبادلات مالی رو رسوندن در 2024 به یک چیزی نزدیک 3 میلیارد دلار. پیش از پیمان ابراهیم هم اماراتی‌ها همکاری‌های امنیتی با اسرائیل داشتن. این چیزیه که مسیری که عربستان سعودی اساساً دنبالش نرفت و از این نظر متفاوته. شاید که حضور اسرائیل در امارات بعد از این جنگ بین در واقع حملاتی که ایران به امارات داشت هم خودش نشون دهنده نزدیکی روابط اسرائیل و امارات باشه، در کنار حضوری که اسرائیل در کردستان و در آذربایجان هم داره و همکاری‌های نزدیک با اونها هم داره. عربستان اساساً وارد پیمان ابراهیم نشد. این یه فاکتور موثره. یک فاکتور دیگه هم به نظرم میاد تجربه جنگ یمن باشه. برای در واقع محمد بن سلمان تجربه ارزشمندی بود، سعی کرد که از تنش در منطقه دوری کنه، در حالی که اماراتی‌ها ما می‌بینیم که پرونده‌های فعالی رو در کشورهای مختلف دنبال کردن، علی‌رغم اینکه جمعیت بومی امارات یک چیزی هولوش 1,300,000 نفره و جمعیت بسیار کوچیکیه، اما در به غیر از سوریه، یمن، در الجزایر، لیبی، سودان، سومالی اماراتی‌ها برای خودشون جای پا درست کردن و این نشون دهنده در واقع اون جاه طلبی هایی که در سیاست خارجی امارات فراتر از عربستان دنبال میکنه و به نظر میرسه که اساساً تعریف سیاست امنیتی دفاعی امارات و سیاست خارجی امارات هم با عربستان تفاوت‌های بسیار بنیادین داره. ممنونم از شما. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن. همزمان با آغاز دور جدید مذاکرات مستقیم اسرائیل و لبنان در واشنگتن، مقامات لبنانی بر لزوم آتشبس فوری و توقف حملات اسرائیل به جنوب لبنان به عنوان اولویت اصلی تاکید کردند. این در حالیه که مقامات اسرائیلی میگن هدف این گفتگوها خلع سلاح حزب الله و رسیدن به توافق صلح. این مذاکرات در شرایطی برگزار میشه که آتشبس پیشین همچنان شکننده است و تنش‌ها در جنوب لبنان ادامه داره. ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی و عضو کمیته مبارزه با تروریسم سازمان امنیت داخلی آمریکا از واشنگتن با ماست. آقای روشندل، این مذاکرات اصلا چه معنایی داره وقتی یک طرف درگیری حزب الله که خیلی گوشی به حرفای دولت مستقر در بیروت نمیده؟ بله، خدمت شما عرض کنم تمام این مواردی که در دور سوم مذاکرات احتمالاً مطرح میشه تکرار همون اختلاف نظرهایی هستش که دولت اسرائیل تلاش میکنه اون تضمین رو از دولت لبنان بگیره مبنی بر مهار حزب الله و خلع سلاح اونها. ولی از اونجایی که شما اطلاع دارید اینی که ساختار سیاسی لبنان به این قدر قوی نیستش که بتونه جایگاه سیاسی حزب الله رو به راحتی کمرنگ کنه و به تبع اون قدرت نظامی و قدرت رزمی این نیروها رو که عامل اخلال در اجرای در واقع توافق صلحی بود که بعد از جنگ 33 و قطعنامه 1701 باید اجرا میشد بتونه اون رو تداوم بده. اسرائیل نگران تشدید حملات هست و تداوم اونها از طرف حزب الله لبنان، ولی دولت لبنان علیرغم اینکه این مذاکرات رو برگزار میکنه که دور سومش قرار 14 و 15 می یعنی امروز و فردا در وزارت خارجه برگزار بشه، تلاش میکنه در مسیری حرکت بکنه که این نگرانی های اسرائیل رو رفع بکنه. ولی در حالت کلی ایالات متحده آمریکا به نظر میرسه که به دنبال ایجاد یک توافقنامه بلند مدت امنیتی هست که بتونه هم آتش بس رو به طور اتوماتیک داشته باشه تا بتونه سازوکارهای مناسب برای مهار حزب الله رو در اونجا در موردش تصمیم گیری بشه. چقدر به نظرتون در افق میشه امیدوار بود برای
اسرائیل و لبنان که به خصوص الان با تضعیف شدن جمهوری اسلامی در یک مقطعی در میان مدت بالاخره حزب الله از یک گروه متخاصم نظامی به شکلی ادغام بشه در ساختار سیاسی لبنان و حتی دو کشور روابط عادی پیدا بکنن. خدمت شما عرض بکنم، ببینید موقعیت حزب الله به عنوان حلقه فشار نظامی از طرف جمهوری اسلامی مطرح هست. غزه به عنوان موتور محرکه تنش هست، ولی هر دوتای اینها زمانی میتونن به وضعیتی حل بشن که روابط یا اون تنشی که ایالات متحده آمریکا با جمهوری اسلامی داره در حالت استراتژیک بتونه به یک سرانجام برسه. اگر شما خاطرتون باشه یکی از شروط جمهوری اسلامی با ایالات متحده آمریکا در مذاکرات در پیش رو یا اونایی که قبلا هم برگزار شده و احتمالاً هم حالا تکلیفش معلوم نیست اینه که وضعیت حزب الله لبنان تثبیت بشه. چرا جمهوری اسلامی اینو میخواد؟ به خاطر اینکه میخواد با این عنوان خودش رو کلید در واقع مدیریت امنیتی خاورمیانه معرفی بکنه و امتیازهای بزرگی رو از ایالات متحده بگیره. ولی در شعاع کوچکتر موقع که برمیگردیم به اختلافات بین لبنان و اسرائیل، اون قطعنامه 1701 که الان ایالات متحده آمریکا و فرانسه به شدت علاقه‌مندن که لبنان و اسرائیل به اون تن بدن، اونجا هر دو طرف یعنی هم حزب الله و هم اسرائیل به دلیل فعالیت‌هایی که حزب الله لبنان در جنوب این کشور داره و حملاتی رو انجام میده از یک برتری قابل توجهی برخورداره. یعنی توان رزمیش و تعداد نیروی نظامیش که بسیج رو هم در اون معادل سازی کردن، مثل بسیجی که ما در ایران داریم، توان رزمیشون رسیده به بالاتر از 100,000 نفر. و به همین دلیل من اعتقادم بر اینه که این مذاکرات هر چقدر ادامه داشته باشه قابل حل توسط لبنان نیست. دولت لبنان نیازمند این هستش که نیروهای یونیفیل یا نیروهای حافظ صلح سازمان ملل بتونن به نوعی در این فرایند برای خلع سلاح حزب الله مشارکت داشته باشن. این تنها چیزی هستش که باید ببینیم در کدوم دوره از این مذاکرات میتونه حاصل بشه و به شکل اجرایی پیگیری بشه. آقای روشندل، دولت لبنان که از ضعیف‌ترین دولت‌های فعلی خاورمیانه است، حتی در انجام امور اداری و عادی روزانه هم مستعصل هستن، تورم شدید دارن، اختلافات داخلی دارن. چطور واقعا میتونن موضوع بسیار بزرگتر مثل این نزاع‌های منطقه‌ای رو روش کنترل و فشاری داشته باشن در حالی که حتی مشکلات داخلی ساده خودشون رو نمیتونن حل بکنن؟ آیا اسرائیلی‌ها، کشورهای آسیای خلیج فارس، قدرت‌های دیگر مثل آمریکا میتونن کمکی به انسجام و قدرتمندتر شدن دولت بیروت بکنن؟ خدمت شما عرض بکنم سوال بسیار خوبیه. ببینید تنوع قدرتسازی و کانونهای قدرت در لبنان به گونه‌ای ترسیم شده که مثلا رئیس مجلس لبنان آقای نبی بری یکی از متحدین جمهوری اسلامی هست و همواره اطلاعات دقیق رو در رابطه با اینکه در داخل لبنان چه میگذره به عنوان مشاور به جمهوری اسلامی میداد. ما ماه گذشته شاهد بروز یک تنشی بودیم که سفیر وقت ایران علیرغم اینکه استوارنامه‌اش هم تحویل نداده بود و دولت لبنان تصمیم به اخراجش گرفت، ولی گفتش که من هنوز اینجا هستم و این به پشتوانه حمایت‌هایی که از حزب الله میگیره. در لبنان این کانون‌های قدرت متنوع باعث شده که جمهوری اسلامی از شکاف بین این نهادها به خوبی استفاده کنه، ظرفیت سازی بکنه برای اجرای طرح‌های سیاسی و نظامی و امنیتی خودش علیه اسرائیل و حتی به دست گرفتن کنترل دولت لبنان. این موارد طبیعتاً باید بازشناسی بشه و دولت لبنان در حدی باید قدرتمند بشه که با استفاده از ظرفیت نظامی نیروهای سازمان ملل و کشورهای آمریکا و اروپایی بتونه غلبه پیدا بکنه بر اون چیزی که ثبات و آرامش رو در داخل لبنان ایجاد بکنه. تا این مسئله اتفاق نیفته طبیعتاً حتی کشورهای دیگری مثل عربستان که خب یک همسویی سیاسی چندین ساله دارن، به ویژه بعد از کشته شدن رفیق حریری نخست وزیر سابقش که پسرش هم سعد حریری 2-3 نوبت نخست وزیر شد، عملاً کشورهای عربی فاقد ارائه یک نوع ابتکار عمل هستند بدون مداخله نیروهای سازمان ملل و اون مدیریتی که ایالات متحده آمریکا و فرانسه میتونن اونجا داشته باشن. ممنونم از شما ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی.
FBI ساعتی پیش اعلام کرد برای دریافت اطلاعاتی درباره مونیکا ویت، مأمور سابق ضد جاسوسی آمریکا که به ایران پناهنده شده، $200,000 جایزه تعیین کرده. مونیکا ویت متهم اطلاعات مرتبط با امنیت و دفاع ملی آمریکا رو در اختیار جمهوری اسلامی قرار داده و از 13 سال پیش در ایران زندگی میکنه. FBI گفته او در انتقال اطلاعات حساس به تهران نقش داشته. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، مورد بسیار استثنایی و جالبی هست. چه میدونیم در مورد او؟ چه شده که به ایران پناهنده شده؟ بد نیست اشاره کنم به پیش از این، قبل از این اطلاعیه، مجله تایمز یک گزارش مبسوط در ارتباط با خانم ویت نوشته. اون در این گزارش از سلاح ویژه جمهوری اسلامی ازش یاد میکنه. در واقع اون چیزی که امروز FBI اعلام کرده، جایزه $200,000 برای این افسر ضد جاسوسی نیروی هوایی ایالات متحده آمریکا، برمیگرده به این که به طور مشخص خانم ویت در دوران خدمتش به چیزهای متفاوت و حساسی دسترسی داشت. اون به دلیل سطح امنیتی که قرار داشته، از جمله به لیست تمام عوامل اطلاعاتی با اسامی واقعیشون در ارتش آمریکا و نیروهای وابسته دسترسی کامل داشته. همچنین خانم ویت به خاطر تخصصش در حوزه‌های ضد جاسوسی، عملیات‌های راهبردی اطلاعاتی و کنترل اطلاعات و محتوا و تحلیل داده یک عنصر خطرناک محسوب میشه. جمهوری اسلامی در واقع از فرصتی استفاده کرد. در زمانی که جنگ عراق بود، خانم ویت از اتفاقاتی که در عراق افتاده بود احساس نارضایتی کرده بود و در نهایت بعدها در دانشگاه جورج واشنگتن به گفته دوستانش و همکلاسی‌هاش گرایش‌های خودش رو نسبت به جریان‌های اسلامی و همچنین اون ادبیاتی که جمهوری اسلامی در قبال آمریکا نشون میداد از خودش نشون داده. اما نقطه عطف وقتی هستش که کنفرانسی در تهران تحت عنوان نیو هورایزن برگزار شده بود، خانم ویت به ایران میره و به نظر میرسه این شروع ارتباط کاریش با مجموعه های سپاه پاسداران و سپاه قدس بوده. اگرچه به طور مشخص اطلاعات دقیق تری از پس از استقرارش در داخل ایران وجود نداره، اما این اطلاعیه امروز FBI نشون میده که ردها یا گمان زنی هایی وجود داره که آن چیزی که در جنگ بین اسرائیل، آمریکا و جمهوری اسلامی جاری هستش قطعاً میشه گفت رد پایی از اطلاعات یا داده های خانم ویت وجود داره. بعد حالا در حال حاضر نکته برای FBI اینه که میگه هر نوع اطلاعاتی که میشه کمک بکنه به دستگیری خانم ویت و هر اطلاعاتی که ممکنه جزئیات بیشتری از نحوه همکاری اون با مجموعه سپاه و مجموعه جاسوسی و اطلاعاتی جمهوری اسلامی ابراز بکنه، این جایزه به این افراد یا گروه ها تعلق خواهد گرفت. نکته دیگری که شاید لازم باشه اشاره بکنم، اعتقادات خانم ویت هستش که بارها از جنگ آمریکا در عراق به عنوان جنایت جنگی یاد کرده بوده و در جای دیگه همچنین در گزارش‌های دیگه که اتفاقاً همین تایمز بهش اشاره میکنه، میگه ویت به دلیل نوع کارکردی که در محل خدمتش داشته، اگرچه بعد از اینکه خدمتش به طور رسمی در ارتش آمریکا تمام میشه، اما به عنوان نیروی قراردادی یا اصطلاحاً کانترکتور سالها با ارتش آمریکا همکاری میکرده. در واقع سطح امنیتی این آدم به حدی بوده که حتی در دوران قراردادی بودن هم به تمام داده های اطلاعاتی آمریکا دسترسی داشته. اشاره دیگری در ارتباط با همین مقاله و خانم مونیکا ویت باید بکنم این هستش که خانم ویت یکی از حوزه‌های تخصصیش تحلیل داده اطلاعاتی بوده، به این معنا که خانم ویت بر اساس اون چیزی که روی زمین وجود داشته تخصصش این بوده که بررسی بکنه و فرایند این داده های اطلاعاتی رو بتونه تحلیل بده. حالا مسئله مهم این هستش که جنگی که الان در بین جمهوری اسلامی، اسرائیل و آمریکا وجود داره، بخش عمده از اون جنگ اطلاعاتی و جنگ سایبری هستش و شاید این مهمترین دلیلی باشه که امروز FBI رو نگران میکنه، چرا که بر اساس تخصص این خانم احتمالاً همونجور که تایمز میگه دارای یک سلاح خاص هست جمهوری اسلامی و اسم این سلاح هم مونیکا ویت هست. ممنونم از تو اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر دوباره میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. ممنونم از همراهیتون.